بله سلام شاگردای عزیز، تکست امروز خود ترجمه میکنیم. måndag den 20 juli، دوشنبه 20 juli. Lyssna på texten många gånger. بشنوین با تکست چندین مرتبه. Läs texten många gånger. بخونین تکست یا متن چندین مرتبه. Läs in texten och skicka till din lärare. بعد از او تکست بخوانید در موبایل و بفرستین به معلمتان. تکست شروع میشه از اینجا. گفته علی sitter på tåget. علی نشسته در ریل یا قطار. Han åker tillbaka till Göteborg. میگه او سواری میکنه دوباره به طرف یتبوری. پرسونال کی رو میگه؟ پرسونال کارمنده میگه، یعنی کارمند دم استخون که هست کارمندش. میگه هی kan jag se din biljett tack. این نفر در توک بود، در توک شیشته. پرسونال هم نفرای کارمند توک هست، میاید تکتا رو چک میکنه. نفر چک در سر از این میاید برش میگه هی kan jag se din biljett tack. میگه آیا من میتونم که ببینم بلیت تو را؟ تشکر، یعنی که بلیت خریده یا نخریده. علی یا ویست. علی میگه، دو نقطه برتان گفتیم که دو نقطه معنای گفته میده. علی میگه البته که میتونی. علی letar efter biljetten men hittar inte den. میگه علی میپاله دنبال امو بلیت یا تکت مگرم او را پیدا نمیتونه او را. پرسونال یا منفره که در توبه است و برش میگه har du biljett. آیا میگه تو داری تکت؟ آیا داری تکت؟ علی در جوابش میگه، علی گفت یا. میگه بله. یا har en tur och retur. بله میگم من دارم رفت و آمده، بلیت رفت و آمده من دارم. علی hittar den. علی یک دفعه پیداش میکنه. علی پیدا میکنه ایره. علی پیدا میکنه چی را؟ بلیت یا ایره. باز علی میگه هر اردن. اینجا از ای. وقتی که پیداش میکنه میگه اینجاست بلیت. پرسونال kollar på den. پرسونال میبینه چی را؟ تکت علی را. پرسونال برش میگه تشکر.